سلام آقا، ببخشید میشه ماشین من رو یه نگاه بندازی؟ بله خانم، ایرادش چی؟ سالگرد ازدواجمون مبارک. سلام فدات شم. سالگرد ازدواجمون؟ میدونم بازی یادت رفت، اشکال نداره. ببخشید، خودت میدونی که چقدر. میدونم عشق من، وقتی دلیل فراموشید خود منم دیگه چی رو ببخشم؟ یعنی چی؟ یعنی من میفهمم که صبح تا شب داری واسه چی و کی کار میکنی یا عرق میریزی. یعنی من میبینم که هر روز با لباس و سر و صورت سیاه میای این خونه تا روی من تو زندگی جلوی کسی سیاه نشه. این که انقدر با درک و فهمی منو بیشتر شرمنده میکنه. کاش یکم مثل بقیه دخترا سرم قول میزدی. کاش یکم پرتوقع بودی. قرم میزنم سرت. الانم بعد بری لباساتو عوض کنی بریم بیرون بگردیم، بعدش هم بریم شام بخوریم. قربونت برم، به خدا کلی کار ریخته رو سرم. تا شب باید ماشین مردم رو تحویل بدم. من ماشین مردم رو تحویل میدم آقا پیمان. امروز روز شماست، برو خوش بگذرون، قدر خانومتم بدون. من دوچارتم بدون ترسی رو همه خوبی بدی